یا اول بس ببین کی اومد. سلام خفنا، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از کانال بیگ افشین. میدونم که گند این کامیونیتی در اومده، ولی خب امروز اومدیم بریم که ببینیم ریج استریمرای ایرانی که دیگه تموم شد. استریمرای ایرانی ته ریجشون فوش خارمانده داره، ولی خب استریمرای خارجی هنوز لذت شکوندن وسایل، جویدن موس، ترکوندن کیبورد، با لقه تو مانیتور رفتن اینا هنوز تجربه میکنن. امروز چند تا منتخبای استریمرای خارجی ها رو بردم که پاره میکنم به معنای واقعی و امیدوارم که تا آخر ویدیو با ما باشی. لایک یاد نره، کامنت برامون حتما بذار، دشمه دنبال کردن کانالم بزن. لیتس گو. اوج فشار فوتبال بروکن گیم شکولش فورد ری توش فورتنایت هم که اصلا اوج اینا کلن ناشکر. مثل اینجا اگه میرفتن 6 سال استریم میکردن یه موس نمیتونستن بخرن، میفهمیدن دنیا دست یکی و کتنه چیه. دیدی چجوری کوبید خارمادری که برد یه صحبتی. الله اکبر. Like where are you shooting me from? چه اینجوری؟ چرا تقلیه پیشاره شیشه داداش به اول فاز ارزش رو نداره، به جون خودت ارزش نداره انقدر خودت اذیت کن. چه جیغ بنفشی زد لعنتی. خب نه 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 یک دو سه چهار پنج شیش هفت هشت 11 تا تیر بیست. خداییش حقه. ای دستشو برگرفت. اوه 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 اوه. خارجی ها واقعا داغونن. حتی خب میدونید جنبه مثبتش در نظر بگیر، از هر چیزی که خسته میشن دلشون پره میزنن میتره کننش. مثل اینجا نیست یه دونه کیبورد بگیری 6 میلیون. استریمرای ایرانی هر موقع میخوان ریش کنن فوش خارمادر میزن تو سر خودشون، با مش میکوبن سفیده پا رون پا از خودت، هیچ آسیبی هم نمیبینه ضمانتی. خب بریم سراغ نابی انداخت. اوه نه آقاتی کنیم. آروم آروم آروم. عجب خری بود. این چه بازی انیه؟ I'm fine, chat. I'm fine. Look, listen. I think some of the keys from my keyboard. کیبوردو ببین. آی تو سر گابت کنم. شما ناشکرید. Bate toco, bicho louco, não! تو حقت بود. از پشت در رفت. Es que no se puede, sí. Oh, Si es que no se puede. Que tú no puedes coger de prueba, tienes que coger Dios. این چرا قیافش این شکلیه؟ داییش بازی خدایش قیافش با ریاکتش اوکی بود. Con esta mierda, pa. ببین چه کارش. ببین کیبورد چیکار کرد. وای دهنت سرویس. و منی که همچنان موس فابریک زیر دستم. داریم بریم. خب کانتر بعدی نارنجک رو انداخت. برگشت زهرمار. چه پدر. ولی حال میده. تخلیه انرژی منفی خیلی حال میده. بریم بعدی رو ببینیم. بعدی هم چیزی مایه فکر میکنم که اون مانکنه رو بزن. مانکنه رو بزن. مانکنه خوبه. مانکنه خوبه. مانکنه عجب ریتمی گرفته بود. این چه کوفتیه؟ ها؟ اوه آقا از این بازی مسخره ها.
به بازیه نمیخورد از این اینقدر فشار داشته باشه. بولی چی برده رو ترکون. ولی خب اینا هم فوش خارمادر زیاد میدن و چون ما فارسیم نمیفهمیم، مگر نه اونا هم مثل استریمرهای خودمون فوش خارمادر در وهله اول. فورتنایت هم که اصلا خدای فشار. چیکار کرد؟ موسه رو ببساق بدی باید. هرچی میزنه یارو نمیره. فوش خار مادر. همینه. اوه کشتش. آقا چتونه؟ چرا انقدر فشار؟ اوه پشتم. میگه من دارم تمرین میکنم که هدفون رو نشکنم و الان به این نتیجه رسید که هدفون رو بهتره کنم. یا اول فاز زد رید توش گذاشتش کنار. چرا آخه؟ از کجا خورد؟ اوه واه حاجی یه بلایی سرش اومد. فکر کنم تابلو افتاد رو پاش. خیلی هم درد داشت. یه چیزی شد خورد یه جایی که خیلی درد داشت. فکر کنم خورد بیزاش. چقدر واقعا استریمرهای خارجی امکاناتشون زیاده. اصلا این خالی کردن انرژی منفی رو که میبینیم بوی خشونت و دلار میکس. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لایک یادت نره، کامنت برامون حتما بذار، دشمن دنبال کردن کانالم بزن. اگر که دوست داری پارت بعدیشو بذاریم حتما تو کامنت ها بهم بگید و اینکه دوست دارید که استریمر ایرانی ویدیو بگیریم اونم بگید. ولی خب استریمر ایرانی همش بوق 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 خار ماده بوق بوق اینجوریه. تا ویدیو بعدی بدرود.